برای متصل کردن نواری قسمت بالا به نواری قسمت پایین میایم از آرماتورهای فی 22 رو به صورت 15 سانت و به صورت دو سرخم قرار میدیم که بتونیم دو تا نواری رو ابتدا به هم وصلش کنیم. مهندس جان جونم. خم اولی روی شبکه بالا و خم دوم روی شبکه پایین فنداسیون نواری پایین. اندازه آرماتورهای ارزیش هم به فاصله 15 سانت عین فنداسیون نواری که توی نقشه داده بود میبندیم. باید تکمیل اون قسمت جلو رو دیگه اجرا میکنیم. الان همون جور که میبینید این شبکه ها اومدن تو هم دیگه قفل شدن توسط آرماتور فی 22 که به صورت دو سرخم هست و خم پایینی میاد داخل شبکه پایین. آرماتورهای ارزی هم فی 14 به فاصله 15 سانت. حالا در قسمت جلو باز به همون صورت میلیگر فی 22 هر 15 سانت و آرماتورهای ارزی رو میبندیم. اینا میلیگردهای فی 22 هستن. این میلیگر هم دو سرخمه عین همون حالت قبلی. دقیقا در میلیگردهایی که الان روی شبکه گذاشته شده فی 22 به صورت دو سرخم. این قسمت هم باز میلیگردهاشون دو سرخم شده و قرار اجرا بشه. دقیقا عین همون قسمت میاد فنداسیون نواری بالا رو به نواری پایین قفل میکنه. اینجا الان تکمیل شده، میتونید تکمیل شدهش رو ببینید. البته آرماتور ارزی قسمت جلو بسته نشده هنوز. میلیگردهای فی 22 به صورت خم شده داخل نواری پایین و میاد بالا روی شبکه دوباره خم میشه و بسته میشه. این هم آرماتورهای ارزی که همون فی 14 بود مطابق نقشه. قسمت جلو هم باید بسته بشه. الان اینجا با هم قفل میشد، اینجا بود، اینجا داریم که قفل بشه و این قسمت. گاهی وقتا لازمه برای بستن میلیگردها بعضی آرماتورها رو جابجا کنیم. مثلا اینجا یه میلیگرد ارزی فی 14 قرار میدیم که بتونیم آرماتورهای دو سرخم رو اینجا بگذاریم. این همون میلیگرد فی 22 که از بالا اومده پایین. پایینش هم ممکنه به همین صورت نیاز باشه. اینجا یه آرماتور فی 14 و این آرماتورهای فی 22 میفته پشت این میلیگرد ارزی 14.
بده منم برم چیکار یه دقیقه صبر کن